درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. من بهار عسکری هستم و باعث افتخارمه که با یک آموزش جذاب و بانمک و کیوت دیگه در خدمتتون هستم. اینقدر تقاضا برای بافت این جغد زیاد بود و اینقدر دوستش داشتی، تصمیم گرفتم که توی چالشی که برای مدرسه انتخاب کردم این آیتم رو هم بگنجونم. دلیلش این هستش که این کار بامزه رو شما میتونید به عنوان بوکمارک استفاده کنید. شما اینجا یه تعداد زنجیره میزنید و بچه‌ها میتونن این جغد بامزه رو لای کتابشون بذارن. کتابو که میبندن این جغد بالای کتاب قرار میگیره و خیلی بامزه میشه. یا اینکه میتونید از این قسمت حلقه بزنید و کلیدهای بچه‌ها رو بهش آویزون کنید، یا این جغد رو بدون هیچی از کیف بچه‌ها آویزون کنید، یا اینکه از برای توی ماشین خودتون استفاده کنید، از آینه آویزون کنید. البته من خودم خیلی با آویزون کردن چیزی توی ماشین موافق نیستم، چون احساس میکنم که کم حواس آدم پرت میشه، ولی خب خیلی ها علاقه من هستن و این پیشنهادیه که میتونم بهتون بدم. خیلی بامزه است، خیلی دوست داشتنیه، خودم خیلی دوستش دارم و قراره که بهتون 0 تا 100ش رو آموزش بدم. خب برای اینکه این جغد بامزه رو باف بزنیم، من از قلاب شماره 2.5 استفاده میکنم به اضافه نخهایی که برای بافت این جغد استفاده میکنید. بهتره که نخهای کتان پنبه باشه که من از نخهای یارن آرت استفاده کردم، یارن آرت جینز که برای عروسک بافی هم زیاد استفاده میشه و آمیگورومی. و اینکه شما رنگ بندی دست خودتون هست. من برای بدنش از این رنگ استفاده میخوام بکنم، برای کلاهش این سری سبز میخوام ببافم، چشاشو اون قسمت رو با سفید و این قسمت هم با زرد یا خردلی، اینها هم که با قهوه‌ای. و خیلی کم شما کاموا نیاز دارید، یعنی چند تا گوله کاموا و با کامواها و نخهای اضافتون میتونید این کار بامزه رو باف بزنید. خب بریم شروع کنیم بافتمون رو و ببینیم که این جغد بامزه چطور بافته میشه. اول باید 10 تا زنجیره بزنید. به این صورت یه پیچ ایجاد میکنید و بعد 10 تا زنجیره میزنید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 10 تا زنجیره میزنید. بعد از اینکه 10 تا زنجیره رو زدید، زنجیره اول رو رها میکنید و از زنجیره دوم شروع میکنید. توی این زنجیره 3 تا پایه کوتاه میبافید. ببینید بچه‌ها، من برای کارهای کوچولو و ظریف و عروسک بافی از پایه کوتاه زبده‌ای استفاده میکنم. یعنی چی؟ یعنی اینکه به جای اینکه قلابو اینجوری نخو بگیرم، قلابو میارم روی نخ و اینجوری بافتمو میزنم. این به خودتون بستگی داره. خب میتونید این کار نکنید و حالت عادی باف بزنید، ولی برای کارهایی مثل عروسک بافی و آمیگورومی این مدل پای کوتاه ها خیلی بهتر هستش. خب پس توی زنجیره دوم من 3 تا پای کوتاه بافتم. حالا میام 7 تا پای کوتاه میبافم به ترتیب 1 2 3 4 5 6 7 تا پای کوتاه میبافم. ببینید 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پای کوتاه. و تو زنجیره آخر میام 3 تا پای کوتاه میبافم. ببینید این طرف 3 تا، این طرف هم 3 تا. 1 2 و 3. خب اینو که باف زدم، نخم رو میکشم و این سوراخ رو میبندم کامل. حالا میام توی این 7 تا پایه که این طرف بافته بودم، توی این طرف زنجیرش 7 تا پایه میبافم و در انتها ما توی این قسمت 20 تا، توی این رج 20 تا پایه خواهیم داشت. ببینید من باید بیام قلابم رو اینجا وارد کنم. خب و میام اینجا قلاب رو وارد میکنم و شروع میکنم 7 تا پایه کوتاه بافتن. 1 2 3 4 5 6 و 7. در انتهای رجه یک همونطوری که گفتم 20 تا پایه دارید. خب توی این بافت
ما بسته میزنیم، بافتمون به صورت اسپایرل یا حلزونی هستش. خب برای همین باید اولین پایه رج رو مارکر بذارید. میتونید مارکر بذارید، میتونید نخ بذارید. خب میخوایم رج دوم رو شروع کنیم. توی پایه اول یه دونه میام و پای کوتاه میبافم. ببینید اینجا یه دونه پای کوتاه میبافم به این ترتیب و پای اول رو مارکر میذارم. خب بعد میام توی این پایه خب و 3 تا پای کوتاه میبافم توی این پایه. خب 1 2 و 3. خب به این صورت. حالا 8 تا پایه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. خب پایه نهم رو هم یه دونه میبافم. خب عملا این پایه یه دونه 3 تا 8 تا دوباره 1 یعنی یه دونه پایه بافتم. بعد میام توی این پایه 3 تا پایه میبافم. دستور رو روی تصویر براتون نوشتم خب که گیج نشید. و بعد تا انتهای رج باید 8 تا پایه داشته باشی. ببینید 2 4 6 8 تا پایه. خب این کار رو تکرار میکنی. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 و 8. خب این هم رج دوم. رج سوم به چه صورت هست؟ ببینید رج سوم میایین 2 تا پای کوتاه میبافید، یعنی پای اول و پای کوتاه، پای دوم و پای کوتاه. بعد اینجا میایین 3 تا پایه میبافید. خب بعد 9 تا پایه میبافید. مجدد 2 تا پایه، 3 تا پایه، 9 تا پایه. این تکرار میشه. خب به این صورت. بیم با هم ببافیم. 1 دو تا اینجا بافتم، یعنی یه دونه پایه تو این پایه، یه دونه پایه تو پایه بعد. این پایه‌ای که توی قسمت کنج هست 3 تا میبافم. 1 2 و 3. خب حالا میام اینجا 9 تا پایه میبافم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا پایه. خب دوباره این پترن رو تکرار میکنم. یه پایه، یه پایه، 3 پایه، 9 تا پایه. یعنی 2 تا تکی میبافم. 1 و 2. خب بعد توی این پایه میام 3 تا پایه میبافم. 1 2 3 و بعد تا اینجا 9 تا پایه دارم. ببینید 2 4 6 8 9 تا پایه رو میبافم. در انتهای رج اول ما 20 تا پایه داشتیم. رج دوم 24 تا و رج سوم 28 تا پایه داریم. خب رج چهارم بدون افزایش باف بزنید، یعنی یه رج 28 تا پایه رو ببافید بدون اینکه افزایش داشته باشید و حتما پایه اول رو مارکر بذارید. ببینید این رج هیچ افزایشی نداره، فقط پای کوتاه میبافید. خب من اینو میبافم، یه دور برمیگردم رج 5 رو بهتون میگم. خب عزیزان رج 4 هم بافتم، رج 5 رو میخوایم ببافیم. ببینید یکم این باف داره این شکلی به طرف بالا هدایت میشه. خب رج 5 اینطوری هستش که 3 تا باید پایه کوتاه ببافید، یعنی توی 3 تا پایه هر کدوم یه دونه پایه. ببینید 1 2 و پایه بعدی 3. خب پایه بعدی افزایش داریم، 3 تا اینجا پایه میبافیم. 1 2 3 و این 3 تا رو توی یه دونه پایه بافتیم. خب حالا 10 تا پایه میبافیم و این کار 2 مرتبه تکرار میشه، یعنی 3 تا پایه میبافیم، افزایش 3 تایی داریم و بعد 10 تا پایه میبافیم. دوباره 3 تا پایه یا افزایش توی پایه 3 تا پایه میبافیم و بعد 10 تا پایه میبافیم و در انتهای این رج 32 تا پایه داریم. ببینید الان من 1 2 3 تا رو بافتم، این 3 تا افزایش بود که البته یه دونش پایه بود، 2 تاش افزایش بود. خب و بعد 2 4 6 8 9 و 10 تا پایه بافتم. حالا دوباره 3 تا پایه می بافم. 1
2 3 تا پایه میبافم. بعد توی پایه بعد افزایشی میبافم. 3 تا رو توی یه دونه پایه میبافم. 1 2 و 3. خب حالا میام تا انتها باید 10 تا پایه داشته باشم. 2 4 6 8 10. این 10 تا رو هم میبافم. بچه‌ها رج 6 7 8 بدون افزایش شما بافتو میزنید. خب و بعد از رج بعد دیگه کاهش ها رو داریم که قسمت بالای جغد بدن جغد میشه. خب من این 3 رج رو هم میبافم، برمیگردم و بقیه‌اش رو بهتون میگم. خب بعد از اینکه رج 8 رو بافتیم ما باید 32 تا پایه داشته باشیم. از رج 9 تا رج 16 ما کاهش داریم. خب و این کار رو میخوایم جمع کنیم. حتما الیاف هم کنار دستتون باشه که بهتون بگم کجا الیاف رو تو چه رجی پر کنید و بافتتون رو تموم بکنید. خب برای اینکه رج 9 رو شروع بکنیم 4 تا پای کوتاه میبافیم. ببینید بچه‌ها من برای اینکه کارم سریعتر پیش بره خب میام از مارکر نخ استفاده میکنم. توی بافتای آمیگورومی بچه‌ها مارکر نخ خیلی بهتره تا اینکه دونه دونه هر رج کوچولو رو بخوای مارکر بذاری. خب این مارکر نخ به تو خیلی راحت‌تر هم توی شمارش رج‌ها کمک میکنه. حالا که تا اینجا بافت زدیم و نکات رو گفتم میخوام این رو هم بهتون بگم. من نخو اینجا میذارم خب و دیگه نیازی نیست که نخو بردارم. نخو میارم جلو میبرم پشت، میارم جلو میبرم پشت و بعد از هر جایی که نخ اومده بیرون شما میتونید تعداد رج هاتون رو هم بشمارید و اینطوری رج ها رو گم هم نمی کنید. برای بافت های عروسک بافی این روش مارکر گذاری خیلی بهتره. مارکر هایی هستش که توی کارهای دیگه ما باف میزنیم. برای کیف و اینها نیازی نیستش از این مدل مارکر استفاده کنید، اما برای کیف از این مدل مارکرها بهتره استفاده کنید چون رج ها طولانیه. ولی برای آمیگورومی یا عروسک و بافتای کوچولو و ریز بهتره که مارکر نخی استفاده کنید که نیاز نباشه دائم هی مارکر رو بردارید بذارید. اینجوری خیلی بافتتون راحت تر میشه. خب من این نخو اینجا میذارم و شروع میکنم رج 9 رو بافت زدن. 4 تا پای کوتاه میبافم. ببینید 1 2 3 و 4. خب میخوام یه دونه کاهش بدم. برای اینکه شما کاهش رو توی بافتای عروسک بافی انجام بدید ما توی بافتای معمولی قلاب و وارد پایه میکنیم، نخو میگیریم در میاریم. توی پایه بعد هم وارد میکنیم قلاب و نخو میگیریم در میاریم. ولی توی عروسک بافی به خاطر اینکه هرچی بافت فشرده تر باشه قشنگتر هست ما میایم لوپ جلویی این پایه، ببینید لوپ جلویی این پایه رو میگیرید، بعد قلاب و نخ نمیگیرید، وارد لوپ جلوی پایه بعدی میکنید. الان 2 تا لوپ از 2 تا پایه روی قلابم هست. حالا نخ رو میگیرید، نخ رو که گرفتید الان 2 تا لوپ دارید و با هم یکی میکنید. این روش بافت توی عروسک بافی هست. یه روش دیگه هم هست که توی لوپ جلوی قلاب رو وارد میکنی نخ میگیری، دوباره توی لوپ جلوی پای بعدی قلاب رو وارد میکنی نخ میگیری و بعد اونها رو با هم یکی میکنی. ولی یه مقدار اینجا تعداد نخ‌ها زیاد میشه. برای همین بهترین روش توی آمیگورومی بافی یا عروسک بافی این روش هست. خب حالا بعد از اینکه کاهش رو انجام دادیم 14 تا پای کوتاه میبافیم. ببینید از اینجا شروع میکنم و 14 تا پای کوتاه میبافم. 2 14 تا پایه رو بافتم. حالا 2 تا از پایه ها رو با هم یکی میکنم. لوپ های جلو رو درگیر بافت میکنم اینطوری و با هم یکی میکنم. حالا در انتها 10 تا پایه داریم. میبینید 2 4 6 8 10 و اینجا که نخ در اومده بین این پایه و این پایه هست و اینجا آخر رجمون هست. به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. در انتهای رج 9 ما 30 تا پایه داریم چون 2 تا کاهش داشتیم توی گوشه ها. حالا میخوایم رج 10 رو باف بزنیم. برای مشخص کردن ابتدای رج این نخ رو میارم به جلو هدایت میکنم و اینجا دومین رج رو شروع میکنم. ببینید از این پایه اولم هست شروع میکنم به بافتن. برای رج 10 3 تا پایه میبافم. 1 2 3 بعد یه دونه کاهش
به این ترتیب. بعد 13 تا پایه، 1 2 بعد از 13 تا پایه یه دونه کاهش، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم و در انتها هم ببینید 2 4 6 8 10 تا پایه دارم. در انتهای رج 10 ما 28 تا پایه داریم. خب میخوایم رج بعدی رو شروع کنیم، رج 11. خب 3 تا پایه کوتاه میبافیم ابتدای رج، 1 2 و 3. خب حالا 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. خب بعد از بافتن 12 تا پایه کاهش داریم و در انتها بعد از کاهش 9 تا پایه میمونه که باید اینها رو هم ببافید. ببینید 2 4 6 8 9 تا پایه. من همه این رج ها رو تصویر هم می نویسم، البته به لاتین. یاد بگیرید بچه ها لاتین این پایه ها رو که من توی پیجم هم بهتون آموزش دادم. دلیلش این هست که خیلی راحت تر میتونید پترن ها رو بخونید و خیلی بهتون کمک میکنه. خب در انتهای رج 11 26 تا پایه داریم. حالا میریم رج 12 رو باف بزنیم. 3 تا پایه میبافیم ابتدای رج، بعد کاهش داریم، بعد 11 تا پایه میبافیم، حالا مجدد یک کاهش و در انتهای رج 8 تا پایه داریم. ببینید 2 4 6 8 تا پایه این رو هم میبافید و در انتهای این رج ما 24 تا پایه داریم. میرسیم به رج 13. 3 تا پایه میبافیم. ببینید 1 2 و 3. بعد کاهشش رو اینجا میبافیم، بعد 10 تا پایه میبافیم، بعد کاهش میبافیم و در انتهای رج 7 تا پایه هست که اینا رو باید ببافیم. 2 4 6 و 7 تا پایه به این صورت. حالا این رج بعدی رو هم میبافیم و بعد این قسمت بدن رو با الیاف پر میکنیم. رج بعدی رج 14 هست. 2 تا پایه میبافیم ابتدای رج، ببینید 1 و 2. حالا کاهش رو میبافیم به این صورت، ببینید. بعد از این 9 تا پایه میبافیم. بعد از اینکه پایه ها رو بافتیم اینجا کاهش میدیم و در انتهای رج باید 2 4 6 7 تا پایه داشته باشید. در انتهای این رج 20 تا پایه داریم. خب حالا میخوایم رج بعدی رو ببافیم، اما چون این قسمت این فضا خیلی دیگه داره کوچیک میشه باید با الیاف این قسمت رو پر بکنیم. خب ببینید الیافی که داریم به این صورت هست. بعضیا میگن الیاف لایکو، بعضیا میگن الیاف ویسکوز و شما این الیاف رو اول قبل از اینکه وارد آمیگورومیتون بکنید باید اینها رو با دستتون یه ذره باز کنید و گوله گوله نباشه. خب حالا میاین و به این صورت این الیاف رو وارد این آمیگورومیتون میکنید که بدن جغدمون به حساب میاد. حسابی پرش کنید ولی نه اونقدر پر که خیلی توپل بشه. خب ببینید فرم جغد موی فرم اینطوریه و ما میخوایم این فرم حفظ بشه. برای همین توی این قسمت های گوشه ها الیاف رو وارد میکنیم و با انتهای قلابمون کامل هدایت میکنیم الیاف رو به اطراف و بعد مجدد الیاف رو از هم باز میکنیم و کم کم وارد بدنش میکنیم به این صورت. ببینید
این شکل اینطوری. ببینید این طرف محکم شد، حالا این طرف رو محکم میکنه به این صورت که وقتی بالهاشو وصل میکنید یه قیافه بامزه به خودش بگیره. خب حالا باید بقیه بافتمون رو انجام بدیم. ببینید این به این صورت فعلا در اومده. خب بریم رنج بعدی رو بافت بزنیم. بعد اگر احساس کردیم که بیشتر میتونیم الیاف وارد بکنیم یا دوست داریم یکم پرتر بشه، رنج های بعد هم میتونیم هنوز الیاف رو وارد کنیم. برای اینکه الیاف وارد بافتتون کشیده نشه، دستتون رو بذارید روی این الیاف و شروع کنید بافت رنج جدید رو. و توی این رنج 2 تا پای کوتاه میبافیم، 1 کاهش، 8 تا پای کوتاه، 1 کاهش، 6 تا پای کوتاه به این صورت. ببینید 1 2 کاهش، بعد از کاهش 8 تا پای کوتاه میبافیم. حالا کاهشش رو میبافیم. در انتهای رنج هم 18 تا پای کوتاه خواهیم داشت. خب به این صورت. خب این رنج رو که باف زدیم، رنج بعدی 2 تا پای کوتاه، 1 کاهش، 7 تا پای کوتاه، 1 کاهش و 5 تا پای کوتاه به این صورت. ببینید 1 2 کاهش، بعد 7 تا پای کوتاه، کاهش و بعد 5 تا پای کوتاه. خب توی این مرحله ما الیاف رو کامل به قسمت پایین هدایت میکنیم و اگر نیاز بود الیاف جدید رو وارد میکنیم، چون که یه رنج دیگه باید بافت رو بزنیم و بافت بدنش تموم میشه. خب من اینو کامل پر میکنم و سعی میکنم که اونقدر پر نکنم که خیلی اوور بشه سایزش و انقدر پر بشه که بافتم کامل از هم گسسته بشه این دونه ها، و نه اونقدر کم باشه که شلوول باشه. در همین حد الان ببینید خیلی خوبه. خب حالا من میام و رنج آخر رو باف میزنم. مارکر رو بر میدارم. ببینید حالا میام 2 تا این پایه ها رو با هم یکی میکنم و 8 مرتبه این کاهش رو انجام میدم. ببینید الان 2 4 6 8 10 12 14 16 تا پایه دارم. خب شروع میکنم این 2 تا رو با هم یکی میکنم. خب بعد این دومین کاهش، بعدی ها رو هم با هم یکی میکنم، سومین کاهش. 8 مرتبه این کار رو انجام میدم. 4 5 6 7 و این هم از 8مین کاهش. و بعد از اینکه این کاهش رو انجام دادید نختون رو قطع کنید یکم بلندتر. خب به این صورت. حالا میاین و این نخ رو میتونید لابلای بافتتون مخفی کنید. چطور؟ توی هر کدوم از این پایه ها این نخ رو وارد میکنید و در میارید. خب پای بعدی با سوزن هم میتونید این کار رو انجام بدید. خب 8 مرتبه این نخ رو اینجوری ببینید قلاب وارد این پایه میشه، نخ رو میگیرید و در میارید و در نهایت وقتی این نخ رو بکشید کامل این جمع میشه و بعد نخ رو لابلای
بدن مخفی میکنید. خب این از بدنش. حالا بریم کلاهش رو با هم ببافیم. میرسیم به بافت کلاه این جغد بامزه که باید از قسمت بالا ما بافت رو شروع میکنیم و بعد میرسیم به قسمت پایین. خب یه ماجیک رینگ میزنیم و توی ماجیک رینگ 6 تا پایه کوتاه بافت میزنیم به این صورت. ببینید اول یه زنجیره میزنیم و بعد توی این ماجیک رینگ 6 تا پای کوتاه بافت میزنیم. پای کوتاه اول رو میتونید به صورت عادی ببافید، به اون روشی که گفتم نبافید. پای کوتاه رج دوم رو میتونید به صورت پای کوتاه کراس یا ضربدری، شاید بتونیم تو فارسی ترجمهش بکنیم، اونجوری ببافید. خب اینو جمع کردم. حالا رج اول 6 تا داریم، رج 2 3 4 5 6 7 هم 6 تا پایه میبافیم، افزایش نداریم. خب و برای اینکه خدمتتون عرض کردم راحت تر باشید، از یه نخ برای مارکر استفاده میکنید. خب پس من شروع میکنم به بافتن. بافت پای کوتاه توی رج 2 3 4 5 6 7، یعنی 6 رج فقط 6 تا پایه میبافم. رو تصویرم براتون نوشتم که راحت باشید. خب 1 2 3 4 5 و این هم از پایه ششم. خب 6 تا پایه که بافتید دوباره همین رو ادامه بدید. خب تا رج 7 اینو کامل ببافید. خب عزیزان ببینید من 6 رج رو باف زدم. حالا نخو در آوردم که راحت تر باشم. الان میام این پایه اول رو افزایشی میبافم. خب یعنی توی پایه اول 2 تا میبافم و بعد 5 تا دیگه پایه دارم، اونا رو میبافم، یعنی 6 تا پایه تو این رج میشه 7 تا پایه. اینو اینجا میذارم و دونه دونه بقیه‌شو میبافم. پس اولی رو افزایشی بافتم و 5 تای بقیه رو دونه دونه میبافم به این ترتیب. و الان ببینید 2 4 5 6 7 تا پایه دارم. خب حالا رج 9 و 10 7 تا پایه میبافم. رج 9 و 10 و افزایشی نمیبافم. بچه‌ها من چند رج رو با شما هستم، بعد براتون بقیه‌شو مینویسم، نمیخوام خیلی خسته بشید یا خیلی طولانی بشه. خب پس من 2 رج بدون اینکه افزایش بدم 7 تا پایه رو میبافم. این رج رو هم بهتون میگم، بقیهش رو روی تصویر براتون مینویسم بچه‌ها که شما به راحتی بتونید خودتون بافتتون رو انجام بدین. این رج هم یه دونه پایه اول رو افزایش میدیم و بعد 6 تا پایه میبافید و در انتهای این رج 8 تا پایه دارید. خب بعد 2 رج 8 تا پایه میبافید بدون افزایش و طبق دستور بافتتون رو میزنید. ببینید من الان اولین پایه رو 2 تا میبافم. خب بعد میرم 6 تا پایه باقی مونده رو میبافم، بعد 2 رج 8 تا پایه میبافم. رج بعدی دوباره یه دونه افزایش اول باف داریم، اول رج داریم، بعد 7 تا پایه، دوباره 2 رج فقط 9 تا پایه میبافم بدون افزایش و بعد همین رو ادامه میدم به شیوهی که براتون نوشتم. بچه‌ها INC یعنی افزایش، SC یعنی پای کوتاه. خب من توی دیسکریپشن فارسیش رو هم براتون می نویسم ولی روی تصویر انگلیسی رو می نویسم. یاد بگیرید انگلیسی خوندن این اصطلاحات رو که خیلی بهتون کمک میکنه. خب من کامل کلاه رو تا این قسمت می بافم، بعد پای خرچنگی لبش رو هم بهتون آموزش میدم و طبق دستور به راحتی میتونید بافتش رو انجام بدید. اصل این بود که شما بدونید که چطور این بافت رو شروع بکنید. خب پس طبق دستوری که توی تصویر براتون نوشتم و همچنین دستوری که توی دیسکریپشن به فارسی براتون نوشتم میتونید بافت کلاهش رو انجام بدید. خب عزیزان ببینید من بافتم و انجام دادم و به این صورت شد و توی این رج هایی که توی این قسمت افزایش داشتیم و پشت افزایش نداشتیم لبه کلاه یکم این حالتی شده. خب به انتهای رج 33 که میرسیم
باید یک دور از این طرف پایه خرچنگی ببافیم. پایه خرچنگی یعنی چی؟ یعنی این که ببینید من میام اینجا آخرین پایه که باف زدم به این پایه بست میزنم. خب به خاطر اینکه میخوام پایه خرچنگی ببافم یه دونه زنجیره میزنم و بعد میام از پایه قبلی نخ میگیرم و بافت پایه کوتاه رو انجام میدم. پس برای پایه خرچنگی شما همون پایه کوتاه رو باید باف بزنید، فقط اینکه مسیر بافتتون به عقب هستش به جای اینکه به این طرف باشه. خب ما قبلا توی کلاه گل رز پای خرچنگی رو داشتیم و توی چند تا از آموزش های کیف ها هم همینطور، پس خیلی بافت سختی نیست. ببینید من دستمو میذارم رو این نخ، قلاب رو وارد پایه میکنم، نخ رو میگیرم و پای کوتاهش رو کامل میکنم. مجدد به این ترتیب پای کوتاه ها رو میبافم. ببینید اینجوری دونه دونه پایه بافته میشه و اینجوری یه حاشیه بامزه روی کلاه ایجاد میکنه که خیلی کار رو کیوت میکنه. خب تا انتها این 45 تا پایه آخر رو میبافید. خب و برای خودتون قسمت جلوی کلاه رو حتما یه مارکر بذارید، ببینید که اشتباه نکنید. این قسمت که ما باف زدیم اینجا انتهای رج هست و اینجا جلوی کلاه هست و من اینجا یه مارکر میذارم که بعد که کلاه رو خواستم مونتاژ کنم و کار رو اسمبل کنم بدونم که اینجا جلوی صورتش هستش. خب این پایه آخر رو که باف زدم من این نخش رو در میارم. خب و این رو باید بست مخفی بذارم طوری که خیلی دیده نشه. خب ببینید الان این باید بیاد اینطوری قرار بگیره. خب من میام از پشت این نخ رو وارد این پایه میکنم، خب به این صورت، بعد میام از اینجا این نخ رو آروم یکی دو دور اینجا، ببینید به این صورت، اینو اینطوری و بست مخفیش رو ایجاد میکنم. خب به این ترتیب. این از این. حالا بعد از اینکه این کار رو کردید نخ و لابلای بافتتون مخفی میکنید و میذارید فعلا کنار، چون باید چشاش، بالش و نوکش رو یا منقارش رو ببافیم. خب من اینا رو بافتم ولی چون رنگ بالش تیره است و رنگ سفید هم توی ویدیو واضح نیست، میام با این رنگ سبزی که اضافه مونده بافتم و براتون انجام میدم. توضیحات رو هم خدمتتون عرض میکنم که شما بتونید بافت رو انجام بدید. البته دستورش رو هم براتون می نویسم. خب برای قسمت بال، خب میخوایم بال رو ببافیم باید ماجیک رینگ بزنیم یا حلقه جادویی. اینجوری نخو دور انگشتتون میپیچید، نخ رو میگیرید و یه دونه زنجیره میزنید که نخ روی این حلقه فیکس بشه. حالا بافت بال رو شروع میکنید. اول یه دونه پای کوتاه میبافید به این صورت، ببینید. بعد از اینکه پای کوتاه رو بافتید میاین و 2 تا پایه متوسط میبافید وارد این ماجیک رینگ. اولین پای متوسط و دومین پای متوسط به این صورت. حالا یه دونه پایه بلند میبافید به این صورت و بعد یه دونه پایه دوبل 2 مرتبه نخ پشت قلاب و توی 3 مرحله اینو کور میکنید. ببینید این قسمت پایین بال هستش. خب یه دونه زنجیره میزنید و یک دونه پیکوت میبافید. یعنی چی؟ این زنجیره رها میکنید، قلاب رو میاین اینجا، ببینید توی این 2 تا حلقه وارد میکنید و یه دونه بست میزنید. خب یه تیکه بال رو بافتیم. حالا این طرفش قرینه باید بافته بشه. یه دونه پای بلند، 2 تا پایه متوسط، همش هم توی ماجیک رینگ هنوز داریم باف میزنیم. خب یه دونه و 2 تا پایه متوسط، یه دونه پایه کوتاه، یه دونه زنجیره و بست داخل ماجیک رینگ. ببینید وارد ماجیک رینگ میکنه قلاب و نخو میگیرید میکشید. خب و حالا نخو اینجوری قطع میکنید. خب بعد ماجیک رینگ رو میبندید. میتونید زودتر هم ماجیک رینگ رو ببندید اینطوری. ببینید این الان شد یه دونه از بالهاش. خب شبیه برگه. حالا 2 تا از این میبافید. رنگ بندی به خودتون بستگی داره. خب
حالا بریم چشش رو ببافیم. برای چشش از این رنگ استفاده میکنم که شما ببینید. خب میام و 6 تا پای کوتاه توی ماجیک رینگ میزنم. اول نخ رو روی ماجیک رینگ فیکس میکنم به این ترتیب و حالا توی این ماجیک رینگ 6 تا پای کوتاه میبافم به این ترتیب. ببینید 1 2 3 4 5 و 6 تا پای کوتاه میبافم. بچه‌ها رج 2 فقط توی ببینید اینجوری که بافت و جمع کردم، رج 2 رو همه پایه ها بافته نمیشه، توی پایه اول و پایه دوم بافتو میزنم. یعنی چی؟ یعنی میام توی پایه اول یه دونه پای کوتاه میبافم. خب بعد توی همین پایه اول میام یه دونه پایه متوسط میبافم. خب بعد میام تو پایه دوم یه دونه اول پایه متوسط میبافم و بعد یه دونه پای کوتاه میبافم. خب همین. بعد یه دونه زنجیره میزنم، میام توی پایه بعدی و بست میزنم. چش این جغد این شکلی بافته میشه. 4 تا از پایه های رج 2 دیگه بافته نمیشه. تو رج اول 6 تا پایه زدیم، رج دوم یه دونه پای کوتاه یه دونه پای متوسط زدیم توی پای اول و پای دوم پای متوسط پای کوتاه، بعدم بست زدیم به پایه بعدی. خب و بعد نخ رو کات میکنید و به این صورت چشم رو دارید. یعنی یه تیکه از چشم اینجوری هلالی میشه. خب به این صورت که حالا میتونید اینو این طرفی وصل کنید. خب دیگه این به خودتون بسه. یه ذره کج نصب بکنید رو صورت، هر جور که اینجوری تستش میکنید با نمک تر میشه. خب این از این. حالا بریم منقارش رو یا نوکش رو باف بزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. من با رنگ خردلی دارم باف میزنم. 1 2 3 تا زنجیره میزنیم. خب این 3 تا زنجیره رو که زدیم، بعد میایم توی زنجیره اول این دوتا رو رها میکنیم. توی این زنجیره اول میایم و نخ رو پشت قلاب میندازیم و 2 تا پایه متوسط میبافیم. ببینید 1 و دوباره توی همین زنجیره اول که نخ بهش وصله. خب 2 و تمام. این نخ رو میکشم. حالا نخ رو بلند قطع میکنم که بتونم بدوزم. همین. این برای منقارش اینطوری نخ رو میکشم به این ترتیب، این شکلی. ببینید بچه این از بافت منقار. حالا این شکلی اینو باید وصل بکنیم. خب میتونید اینجوری نصب بکنید، این قسمت پایین، این قسمت نخ، این طرف اون طرف. خب حالا برای مونتاژش ببینید شما هم میتونید از چسب حرارتی استفاده کنید و هم میتونید اینها رو بدوزید. خب من ترجیح میدم بدوزم اینها رو. ببینید اول بیاین کلاهش رو روی بدنش فیکس کنید، یا این طرف یا این طرف روی کارتون هست. خب این رو من نخش رو لابلای کار باید مخفی کنم. خب ببینید اینو اینجا میذارم، این رو هم اینطوری. ببینید اینا رو یا بدوزید یا چسب حرارتی بزنید. بدوزید تمیز خیلی بامزه تره. خب بعد اینو اینجا میذارم. ای جان چقدر بامزه میشه. اینو اینجا میذارم. بعد این قسمت رو هم اینطوری پیچ میدم، میچسبونم یا میدوزم. بهتره که بدوزید بچه ها. خب و بعد هم بالهاشو کنارش میدوزم. خب اینا اینطوری میشه. اگر چشم لپه‌ای دارید یا حتی میتونید گلدوزی کنید میذارید و بعد هم این قسمت پنجه هاشو وصل میکنیم. خب بیایم با هم همه اینها رو وصل بکنیم. این قسمت رو بچه ها من براتون انجام میدم چون دوست ندارم که سوالی تو ذهنتون باشه. ببینید اول از همه این نخ رو اینجا مخفی میکنم. خب حالا این کلاهش رو ببینید این قسمت میام و اینجا میذارم به این ترتیب. اینجا جلوی کلاه هست
و بعد از سوزن بزرگ استفاده میکنم. این رو به این صورت میام و اینجا میذارم. ببینید اول نخ رو من گره زدم و از این قسمت میام و عبور میدم. خب به این صورت. اینو اینطوری میتونید وصل کنید. خب به این شکل. خب برای اینکه دوخت رو انجام بدید میای یه رج بالاتر و از اینجا اتصال رو آروم انجام میدید به این ترتیب. خب یه رج بالاتر و اتصال رو از پشت انجام میدید. من 2-3 رج بالاتر دارم باف میزنم چون میخوام این فرم قسمت لبه رو داشته باشم، نمیرم از پایین باف بزنم. خب به این ترتیب. ببینید باید نختون رو بیارید چون کراس استیچ یا ضربدری بوده بیارید روی اون بخشی که دیده نشه. الان ما داریم اینجوری دوخ میزنیم، نه خیلی محکم بکشید بچه ها، نه خیلی شلوول باشه، نه دیده بشه. حتما با همون رنگ کلاه این دوخت رو انجام بدیم. ببین چقدر قشنگ و تمیزه، چون من دارم در امتداد نخهای پایه هام دوختم رو انجام میدم. خب این نخ رو اینجا رها میکنم. شاید بخوام بعدن یه ذره اینجاها رو بیشتر فرم بدم. خب اینطوری رهاش میکنم فعلا. خب حالا میام و چشاشو میچسبونم. فقط اینکه این نخ وسط چشاشو کات میکنم. این قسمت چشمو اول تست کنید. خب ببینید اینطوری من اینو یه دونه از این طرف عبور میدم که اینجا فاصله زیادی نداشته باشه. ببینید شبیه بست مخفی ایجاد میکنم که اینجا فضاش پر بشه. خب حالا شما دوست دارید اینو اینطوری بذارید. ببینید این یکی رو هم به همین ترتیب باید درست کنم. خب ببینید این دوتا اینجا باید وصل بشه. خب میتونید با چند تا کوک از این طرف اون طرف اینا رو وصل کنید. اینجوری نگهش دارید. خب و وصلش کنید. فقط باید این کوک ها طوری باشه که به هیچ عنوان رد کوکتون روی بافت نیفته و میتونید یه ذره از لابلای این بخش ها هم این نخ ها رو عبور بدید و این قسمت رو دوخ بزنید. اون چشش هم دقیقاً مثل همین چشم این کار رو انجام بدید. خب من اینا رو ببینید دارم دونه دونه اینجوری میدوزم. این رو هم به همین ترتیب اینجوری میام میچسبونم و میدوزم. حالا آره این شکلی هم این رو هم میدوزم. برمیگردم قسمت بالهاشم بچه ها ببینید خیلی آسونه دیگه، نمیخوام خیلی وقتتون رو بگیرم. این بالها این تیزی ها به طرف پایین هست عزیزان، به این شکل. ببینید اینها رو اینجوری میچسبونم اینجا و بعد نوکش رو هم اینجوری این دوتا نخی که این طرف و این طرف هست میاد اینجا بالا قرار میگیره و این نوک هم اینجا دوخته میشه. من اینو میدوزم. چشاش رو هم با چسب میچسبونید که من بهتون میگم و بعد اینجا پنجه هاشم گلدوزی میکنیم و تمام. خب دوستان عزیزم من این بامزه جان رو تا اینجا درستش کردم. حالا میخوایم پاهاشو یا پنجه هاشو به اصطلاح بیایم و درست بکنیم به این صورت که ببینید بیایم و از این قسمت ببین این رج پایینه 2 رج بالاتر میام و نخ رو اینطوری و توی یه دونه از این خونه های 2 رج پایین تر میام به صورت صاف. بعد میام
اینجا دوباره باید از همینجا در می آوردم سوزنو. خب از همینجا باید سوزن در می آوردم، بعد برم یه دونه خونه اون طرفتر و بعد از این طرفه ببینید از اینجا باید نخو در بیارم. 3 تا خط اینطوری باید بندازم. خب این برای پنجه اول. 3 تا پایه میرم اون طرفتر و نخم رو اینجوری ببینید الان اینجا 3 تا پنجه شد. حالا این میاد پایین مستقیم، ببینید میاد پایین مستقیم، بعد میره قشنگ توی همین قسمت و بعد از این طرف در میاد به این صورت. ببینید چه بامزه داره میشه. حالا اینو از این طرف پشت درش میارم به این صورت. ببینید حالا این نخها رو به هم میرسونم دقیقاً از همون جایی که این نخه هست به این ترتیب. خب به این صورت. الان این نخها از یک نقطه در اومده، یک گره ایجاد میکنم. خب و بعد سوزن رو وسط گره وارد میکنم و از همین جا ببینید از همین جا سوزن رو عبور میدم و این نخ رو میکشم. خب وقتی نخ کشیده میشه بعد این طرف رو کات میکنم، چون با گره ما نخ رو کشیدیم گره داخل کار مخفی شده. خب و این رو هم از اینجا به این صورت در میارم. خب این از این. ببینید بامزه شد. حالا موقع این رسیده که چشاشو بیایم و اینجا قرار بدیم. خب برای اینکه چشمهاشو بچسبونیم من از چسب E8000 استفاده میکنم که خیلی چسب خوبی هست، نوکش خیلی نازکه. ما این مدل چسب رو برای ویکر بافی هم استفاده میکنیم. یه کوچولو اندازه قطر چشم میایم چسب میزنیم. خب و بعد این رو اینجا میچسبونیم به این صورت. خب این کار رو با دست هم میتونید انجام بدید ولی با پنس خیلی راحت تره. خب مجدد توی این قسمت خب میایم و چشم بعدیشو نصب میکنید. بچه امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. حتما کارهای خوشگل ببافید و عکس کارهای زیباتون رو برای من بفرستید. خب ببین چقدر این بامزه شد. هی جان. حالا من اینها رو یه ذره به این طرف هل میدم که چشاش کنار هم باشه، بامزه تر هم میشه. خب اینم از این جغد دوست داشتنی ما که همونطور که گفتم هم برای جا کلیدی میتونید استفاده کنید، هم آویز ماشین، هم بوکمارک و هم آویز کیف. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید و حتما پیج اینستاگرام من رو دنبال کنید و این جذاب های بامزه رو ببافید. موفق و پایدار باشید.